سلام دوستان، خوش اومدین به یه پادکست دیگه. امروز براتون یه ضرب المثل جدید آوردم. نابرده رنج، گنج میسر نمی شود. معادل انگلیسی این میشه no pain no gain و کاربردش هم مثل همه. یعنی برای به دست آوردن چیزهای مهم باید سختی کشید. چون گنج یک چیز خیلی مهم و با ارزشیه، پس اگر میخوای به گنج برسی باید رنج ببری. رنج یعنی سختی، درد. حالا چه زمانی استفاده میکنیم؟ وقتی کسی از موضوعی شکایت میکنه، مثلا میگه خیلی کار دارم، کارام خیلی زیاده، خسته شدم، میخوام استراحت کنم، دیگه نمیتونم ادامه بدم. شما به عنوان مخاطب میتونی بگی دوست من، نابرده رنج گنج میسر نمی شود. یعنی برای اینکه به آرزوهات برسی مجبوری این سختی رو تحمل کنی و بدون تحمل این سختی ها نمیتونی به آرزوت برسی. مثلا نمیتونی اون ماشینی که دوست داری و بخری، اون خونه‌ای که آرزوشو داری داشته باشی و توش زندگی کنی اگر کار نکنی، اگر سختی نکشی. پس شکایت نکن و به تلاشت ادامه بده. نابرده رنج گنج میسر نمی شود. میدونم که تو زبونهای دیگه هم ضرب المثل مشابه این هست، مثل انگلیسی no pain no gain. خیلی دوست دارم برام بنویسین و به هم بگین که معادل این ضرب المثل تو زبان شما چیه. خب میخوام داستان این ضرب المثل رو براتون بخونم. نابرده رنج گنج میسر نمی شود. سالها پیش در ایران پادشاهی حکومت می کرد که به اهمیت آموزش و پرورش پی برده بود. به همین دلیل به دنبال یک معلم خوب و باسواد بود که بتواند با اطمینان آموزش پسرش را که ولیعهدش بود به او بسپارد. ولیعهد کسیه که جانشین پادشاهه، یعنی بعد از مرگ شاه به جای او شاه میشه. معلم‌های مختلفی آمدند و رفتند تا اینکه سرانجام یک نفر از میان آنها انتخاب شد. شاه به او قول داد اگر بتواند پسرش را به خوبی تعلیم دهد، یعنی آموزش دهد، ثروت قابل توجهی به او خواهد داد، یعنی ثروت خیلی زیادی بهش میده. معلم قبول کرد که خواسته پادشاه را به بهترین نحو انجام دهد. فقط به این شرط که معلم حق داشته باشد سختگیری‌های لازم و حتی تنبیه به موقع را برای ولیعهد انجام دهد. پادشاه با اینکه خیلی پسرش را دوست داشت ولی آگاه بود که او باید برای سوادآموزی به سختی تلاش کند. به همین دلیل شرط معلم را پذیرفت. پس شاهزاده در سن پایین به این معلم سپرده شد تا مورد تعلیم و تربیت قرار گیرد. تعلیم همون آموزش دادن، تربیت، پرورش دادن. یعنی بهش یاد بده، تربیتش کنه، بزرگش کنه، آموزش هایی که لازمه رو بهش بده. هر روز از طرف معلم تکالیفی به او داده می شد که موظف بود آنها را انجام دهد و اگر انجام نمیداد معلم به شدت با او برخورد می کرد. در حیاط قصر درخت آلبالویی بود که معلم همیشه یک شاخه از آن را می کند و در دست می گرفت. اگر ولیعهد سوالات معلم را به درستی پاسخ نمیداد، معلم با ترکه ضربه‌ای به او میزد. ترکه همون شاخه باریک آلبالو بود که از درخت همیشه جدا میکرد، یعنی با همون شاخه آلبالو میزد اگر به سوالش درست جواب نمیداد. پسر شاه چندین بار ناراحتی خود را از سختگیری‌های معلم به پدرش گفته بود ولی فایده‌ای نداشت. این شرطی بود که قبل از شروع کار پدرش پذیرفته بود و نمیتوانست قولش را برهم بزند. البته پدر میدید که این سختگیری‌ها چقدر مفید بود و پسرش در درس‌ها روز به روز پیشرفت میکرد. ولی پسرش همیشه از معلم خود دلخور و ناراحت بود.
بدین ترتیب شاهزاده توانست در سنین جوانی تمام علوم زمانه را از معلم خود بیاموزد. شاه هم که از عملکرد معلم راضی بود، ثروت قابل توجهی به او بخشید و او را راهی خانه‌اش کرد. او را فرستاد خونه و پسرش را نیز آماده آموزش اصول نظامی کرد. آموزش‌های نظامی همراه با تنبیه نبود و همه فرماندهان نظامی مراعات مقام و رتبه او را در آینده می‌کردند. مراعات کردن یعنی ملاحظه کردن. به این فکر می‌کردن که اگر تنبیهش کنیم یا سخت بگیریم، در آینده که شاه میشه ممکنه که ما رو اذیت کنه و احترام خاصی به او می‌گذاشتن. همین موضوع باعث شده بود که کینه او نسبت به معلم دوران کودکیش بیشتر شود. کینه از کسی داشتن یعنی اینکه دوست دارین به کسی آزار برسونید یا ازش خیلی بدتون میاد به دلیل اینکه در گذشته کاری با شما کرده و شما رو اذیت کرده، ناراحت کرده، شما نتونستید ببخشیدش و همچنان ازش ناراحتین. دیگه این ناراحتی تبدیل به کینه شده، یعنی دوست دارید اون رو ناراحت کنید یا حتی آزار بهش برسونید. این ولیعهد هم از معلم کودکیش کینه داشته. چند سال بعد شاه از دنیا رفت و پسرش جانشین او شد. یک روز وقتی شاه جوان در حیاط قصر در حال قدم زدن بود، چشمش به درخت آلبالو افتاد و دوباره کینه معلم در دلش زنده شد. یعنی دوباره یادش اومد وقتی که اون درخت آلبالو رو دید. فوراً یکی از نگهبانان را به دنبال او فرستاد تا او را به قصر بیاورد. معلم که از کینه شاه جوان نسبت به خودش آگاه بود، فهمید که او قصد تلافی دارد. تلافی کردن یعنی اینکه جواب کار کسی رو دادن. کار بدی کردم، شما رو ناراحت کردم، شما منو ناراحت میکنی. این کار میشه تلافی کردن. معلم میدونست که اون میخواد تلافی کنه، یعنی اون تلافی تنبیه ها رو میخواد سرش در بیاره. شاه به ترکه آلبالو اشاره کرد و گفت میدانی ای چیست؟ معلم پاسخ داد چوب تازه درخت آلبالوست. میدانی میخواهم با آن چه کار کنم؟ نمیدانم، ولی بهترین کار این است که آن را جایی بگذارید که همیشه پیش چشمتان باشد. یعنی همیشه جلوی چشمت باشه، همیشه بتونی ببینیش. چرا؟ معلم آلبالوهایی را که سر راه خریده بود عجیبش در آورد و به طرف شاه گرفت و گفت این آلبالوها را میبینی چقدر قشنگ هستند؟ اگر درخت آلبالو گرمای تابستان و سرمای زمستان را تاب نمی آورد، یعنی تحمل نمی کرد، نمی توانست چنین آلبالوی خوبی بار دهد. وقتی درختی میوه میده، اصطلاحاً میگیم بار میده. بار دادن یعنی درخت آلبالو بار داده، یعنی درخت آلبالو میوه آلبالو داده. شما شاگرد قدیم من هم اگر آن همه تلاش و سختی رو پشت سر نمی گذاشتید، به این باسوادی و با این درک و فهم امروزی نبودید. نابرده رنج گنج میسر نمی شود. شاه از این تشبیه خوشش آمد. لبخندی به معلم زد و از او خواست تا در دربار بماند و از مشاوران شاه باشد. منظور از دربار یعنی که توی قصر شاه، تو کاخ شاه، پیش شاه باشه. کسی که توی درباره یعنی توی کاخ و قصر پادشاه، پیش پادشاهه. از آن پس به منظور بیان این که برای به دست آوردن چیزهای مهم باید سختی کشید، از این ضرب المثل استفاده می شود. خب دوستان، اینم از داستان نابرده رنج گنج میسر نمی شود. امیدوارم که لذت برده باشین. مثل همیشه میخوام یک گفتگوی کوتاه هم براتون بخونم تا کاربرد این ضرب المثل رو بهتر درک کنید. این یک گفتگو تو نمایشگاه ماشینه. نمایشگاه ماشین جاییه که شما میری ماشین میبینی، انتخاب میکنی و میتونی از اونجا ماشین بخری. این گفتگو بین دو فروشنده هست. فروشنده یک: خوش به حال آقای نوری. همیشه فکر میکنم چقدر خوششانسه که این همه دارایی و مال و اموال داره. حتما ارث زیادی بهش رسیده. کاش منم به اندازه اون ثروت داشتم. فروشنده دو: نه اینطور نیست. شما تازه به این نمایشگاه اومدی
ولی من سالهاست که اونو میشناسم. فروشنده 1: پس چطور به این همه ثروت رسیده؟ فروشنده 2: آقای نوری هم تو جوانی دقیقاً مثل من و شما شاگرد یه نمایشگاه اتومبیل بود. قبل از اون هم توی یه کارواش کار میکرد. خیلی زحمت و سختی کشیده و ذره ذره پول پس انداز کرده که حالا به اینجا رسیده. نابرد رنج گنج میسر نمیشود. بعضی وقتا هم به جای نمیشود تو فارسی گفتاری وقتی داریم از این ضرب المثل استفاده میکنیم میتونیم بگیم نمیشه. نابرد رنج گنج میسر نمیشه. خب دوستان، اینم از پادکست امروز، از ضرب المثل امروز. امیدوارم که لذت برده باشین. اگر سوالی دارین، اگر پیشنهادی دارین، حتما توی کامنت ها برام بنویسین. و برای حمایت از من میتونید کانال Learn Persian with اثر رو سابسکرایب کنید. برای حمایت بیشتر میتونید به پتریون من سر بزنید. اما میدونید که there is no obligation but there is much appreciation. برای کلاس های آنلاین فارسی هم میتونید به من ایمیل بزنید به persian.by.asal@gmail.com. بوس به کله هاتون. اسم من عسله. مرسی که به پادکستم گوش دادین. دوستتون دارم. خدافظ.